چطوری درست کنید؟ فقط به حیوانات دوستاتون و انسانا شلیک نکنید. سنگر بگیرید یاران. خب 2 تا بطری بیار از گردن با اره قطعشون بکن. 2 تا سر نیاز داریم. بدین صورت که مشاهده می‌نمایی. یه دونه از این فندک 10 تومانی از دکه بگیر، کله‌شو جدا کن و این جرقه زنشو وردار که کار داریم. به میزان لازم نمیبریم و در این 2 سولاخی که در ایجاد کردیم 2 تاشون رو فرو می‌کنیم. نکته مهم اینه که حتما اینو باید آب بندی باشه. برای همین قشنگ با چسب حرارتی دورشو میمالیم. وقتی خوب مالیدی، حالا وقتشه که 2 تا درا رو به هم دیگه متصل بکنیم. این محفظه احتراق ما رو تشکیل میدهد. خوبم فشار بده که این قشنگ صف محکم بشه که پاره میشیم اگه بترکه. بعد میریم تیر درست میکنیم. تو رو خدا اینو به کسی نزنید پس فردا مصدوم نشن ملت. تیر رو میکنید توی این نیه، خیلی کیپش نکن، فقط محفظه احتراق رو باز میکنیم و 2 تا پیس الکل توش میزنیم، درشو قشنگ خوب میبندیم و تمام. با کلیک اون توی انفجار کوچولو رخ میده و گاز حاصله تیر رو پرت میکنه بیرون. تا کنجکاوی بعدی فعلا. آقا تفنگ